سلام، من نیما شوشتری هستم. به مجموعه آموزشی عکاسی من خوش آمدید. عرض کنم خدمتتون که اگر که ویدیوهای من رو به ترتیب دنبال کنید، عکاسی رو قطعا یاد خواهید گرفت و لطفا سابسکرایب یادتون نره. تا اینجا ما یاد گرفتیم که دیافراگم و پرده شاتر چه کارایی دارن و اینکه کارایی و طرز کار دوربین به چه صورت هست و این نور به چه صورت سنسور دوربین رو متأثر میکنه. امروز میخوام یه مطلب جدید رو یادتون بدم. ما برای عکاسی بهترین حالت این هستش که اگر که میخواید عکاسی رو به صورت حرفه‌ای انجام بدید و یاد بگیرید، این مود رو، این چرخدنده‌ای که بالای دوربینتون هست، حالا چه کنون باشه و چه نیکون، این چرخدنده رو بذارید روی گزینه M یعنی منوال، یعنی اینکه شما هستید که تعیین کننده اید که دیافراگم، سرعت شاتر و بقیه آپشن های دوربینتون روی چه تنظیماتی باشن و شما تنظیمات رو تنظیم میکنید، نه خود دوربین. این موضوع خیلی مهم هستش که تمام تنظیمات دست من عکاس باشه و من بتونم خودم تنظیماتی رو که نیاز دارم و دلم میخواد رو انجام بدم. یک موضوعی که قبلا هم راجع بهش صحبت کردم در بحث مقدمه این بودش که ما زمانی که الان دوربین ها اونقدر پیشرفته شدن که همه کارها رو تقریبا خودشون انجام میدن، اما موضوع اصلی این هستش که پس من انسان چی کاره هستم؟ یعنی من اگر که میخوام اون ذهنیت، اون طرز فکر، اون دید خودم رو در عکس هم پیاده کنم، بایستی بتونم روی اون مقدار نور ورودی، موضوع کادربندی، رنگ و بقیه مسائلی که توی عکاسی داریم خودم کنترل داشته باشم. چون اگه قرار باشه دوربینم کنترل داشته باشه، بهتره که یه چرخ ببندید زیر دوربینتون، خودش بره عکاسی کنه، برگرده. سر راه هم حتما بهش بگید یه نون بخره برای صبحونه. خب الان ما این چرخدنده رو گذاشتیم روی گزینه M یا منوال. پس بنابراین دیافراگم، سرعت شاتر و بقیه چیزایی رو که من قراره روی دوربینم تنظیم کنم رو خودم تنظیم میکنم. حالا به یک موضوع خیلی مهمی در عکاسی میرسیم، اونم این هستش که ما بایستی بتونیم نورسنجی کنیم. نورسنجی یعنی چی؟ اول تعریفش رو ببینیم چیه، بعدش شروع کنیم به انجامش. نورسنجی یعنی این که میزان نور بازتابی از سمت یک سوژه رو که به سمت دوربین یا چشممون میاد رو ما مشخصش کنیم. خیلی خوب، ما به صورت معمول وقتی اجسام رو میبینیم فقط میتونیم یا توانایی اینو داریم که بگیم که یک جسمی مثل این خیلی تیره است، یک جسمی مثل شلوار من کمی تیره است، یک جسمی مثل پیراهن من کمی روشن‌تره، یک جسمی مثل این صندلی که من روش نشستم کمی روشن‌تره و خیلی روشنه یا خیلی روشنه و اما میزان نور رو نمیتونیم به عدد و رقم تبدیل کنیم. این کار توسط دوربین میتونه انجام بشه، اما اول ما باید بهش بگیم که چه نوری از سمت سوژه داره به سمت دوربین میتابه تا اون بتونه اون رو تعیین کنه. حالا در نورسنجی کاری که ما میکنیم این هستش که اول از همه روی سوژمون زوم میکنیم. دلیل این که میگم زوم میکنیم این هستش که شما الان همین صحنه رو که دارید میبینید، کل این صحنه به سمت دوربین شما داره نور رو بازتاب میکنه و ما بازتاب نور رو میخوایم بسنجیم و بنابراین وقتی که کل این صحنه داره نور رو به سمت دوربین شما بازتاب میکنه، این بخشی که خیلی روشنه، این بخشی که نیمه روشنه، این بخش تاریک، این بخش خیلی تاریک، این بخش نیمه تاریک، این بخش نیمه روشن، این بخش خیلی روشن، همه اینها دارن با همدیگه نور رو به سمت دوربینتون بازتاب میکنن و این موضوع باعث میشه که دوربین ما خودش بیاد تنظیمات رو طوری تعیین کنه که همه این نورها
یک جورایی با همدیگه در واقع متعادل بشن تا بتونه عکس رو به درستی بگیره. اما همونطور که قبلا اشاره کردم، اگر من عکاس میخوام که خودم تو این داستان دخیل باشم و من تعیین کننده باشم که چه اتفاقی برای عکس من میفته، بایستی بتونم نورسنجی دقیق رو انجام بدم. نورسنجی دقیق پس چطوری شد؟ اول من روی سوژه‌ای که میخوام ازش نورسنجی کنم زوم میکنم تا جای ممکن بهش نزدیک میشم که بیشترین نور رو فقط از اون سوژه دریافت کنم و نه از سوژه های اطراف. بعد از اینکه این کار رو کردم، یک دیافراگم رو روی دیافراگم مشخصی قرار میدم و بعد نسبت به اون دیافراگم سرعت شاتر رو با کلیک نیمه روی دکمه شاتر دوربین روی محور نورسنج دوربینم که داخل دوربین دیده میشه میتونم مشخص کنم که اگر این محور سمت کم نور یا منفی بود، نشون دهنده اینه که این نورسنجی که من دارم میکنم عکس من رو تاریک میکنه. اگر سمت مثبت بود، یعنی اینکه این نورسنجی که من دارم میکنم عکس من رو روشن میکنه. پس بنابراین من باید اونقدر با عدد سرعت شاترم بازی کنم، اونقدر عدد سرعت شاترم رو تغییر بدم تا به عددی برسم که نسبت به اون دیافراگم مشخصی که مشخص کردم از اول، این عقربه نورسنج من در وسط بیسته. وقتی که وسط ایستاد، دوربین داره به من میگه که نسبت به اون دیافراگمی که مشخص کردی و نسبت به این سرعت شاتری که الان من برای تو مشخص کردم، نورسنجی تو درسته و از اون سوژه میتونی به درستی عکاسی کنی.